رز فلاری. عالی جنابان، خانم ها، آقایان، صبح همگی شما بخیر. در ابتدا لازم می‌بینم از برگزار کنندگان این برنامه و تمام شرکت کنندگانی که در این جلسه بسیار مهم شرکت کردند تشکر ویژه نمایم. رضا فلاحی هستم، از زندانیان سیاسی از سال 1981 تا 1991 ده سال در زندان‌های گوهردشت، اوین، گوهردشت و قزلحصار بودم و طبعا از شاهدان قتل عام 1988. من برای اینکه شاید یه مقدار یه تصویری یه زاویه دیگه به شما ارائه بدم، لازم می‌بینم برگردم به اکتبر 1988، زمانی که زندان قزلحصار رو کاملا تخلیه کردن و تمام زندانیان سیاسی رو از اونجا به زندان گوهردشت بردن. من میتونم بگم این از این نقطه است که در واقع این استارت میخوره قتل عام 1988. پس از انتقال ما به گوهردشت کاملا دیدیم شرایط داره فرق میکنه، یعنی معلوم بود که به اصطلاح رژیم یک سیاست دیگه ای رو داره دنبال میکنه. محدودیت ها روز به روز بیشتر میشد، مثلا ورزش جمعی و مسائل درمانی و همینطور کمیت و کیفیت مواد غذایی و غیره. هرچند گاهی یا ما رو می‌بردن بیرون تک تک بامون برخورد می‌کردن و یا فرم‌هایی می‌دادن که در واقع همه اینها جنبه تخلیه اطلاعاتی داشت. میتونم بگم از عید یا آوریل 1988 مرحله جدیدی شروع میشه. در این مرحله است ما می‌بینیم که رژیم زندانبان شروع می‌کنه به تقسیم بندی‌هایی، مثلا زندانیان مذهبی و از غیر مذهبی جدا میکنه و حتی در بندهای مختلف تلاش میکنه که یه تقسیم بندی رو در واقع صورت بده و برخی رو به زندان اوین میبره و برخی رو ما میبینیم از زندان اوین میاره به زندان گوهردشت. برمیگردیم به یک مرحله دیگه، مرحله‌ای که خمینی سرانجام در 18 جولای 1988 قطعنامه 598 سازمان ملل رو میپذیره. تقریبا یکی دو روز پس از این روز بود که در ما هنوز روزنامه داشتیم، روزنامه میمد و یک مصاحبه‌ای یکی از مقامات بلندپایه قضایی انجام داده بود و در این مصاحبه اشاره کرده بود که حکم همه زندانیان، البته اشاره نشده بود که زندانیان سیاسی یا غیر سیاسی یا هر دو اینها، حکم‌ها مورد تجدید نظر قرار خواهد گرفت، برخی از حکم‌ها شکسته خواهد شد، برخی از حکم‌ها در واقع تشدید خواهد شد و تعدادی هم در واقع آزاد خواهد شد. و با توجه به شناختی که از رژیم داشتیم و از اون مقطعی که ما اومده بودیم به زندان گوهردشت، می‌دونستیم که این خبر خوبی نمی‌تونه باشه. بعد از این بود که به اصطلاح چند روز بعدش که به اصطلاح اومدن روزنامه ها قطع شد، اون بلندگوهایی که به سقف وصل بود و اخبار رو بعضی وقتا پخش میکردن در واقع اون هم قطع شد و اومدن تلویزیون ها رو بردن و ما در واقع در یک بیخبری محض قرار گرفتیم. بعد میتونم از شنبه 30 جولای 1988 میتونم بگم که رسما در زندان گوهردشت قتل عام شروع شد و اینها افرادی بودند که اولین سری که صدا کردن کسانی بودند که چند شب قبل به موقع آمارگیری به اصطلاح پاسدارا تلاش کرده بودند درگیری به وجود بیارن، جر و بحث به وجود بیارن و اینا رو از بند بکشن بیرون. و اون تعداد بچه‌هایی که در واقع اون شب سر آمار بردن بیرون به طور وحشیانه‌ای مورد ضرب و شتم قرار داده بودن.
و مثلا اینا رو با از این میلگردهای ساختمونی که آج داره واقعا زده بودند و جای این به اصطلاح مفتولای فلزی بر گردن و پشت و پای اینها کاملا مشهود بود. و یکی از اینهایی که در واقع این اتفاق براش افتاده بود مهران هویدا بود که از هم‌اتاقیای من بود. بله. و عرض کنم که ما در همونطور که گفتم شنبه که 30 جولای در واقع قتل عام شروع میشه، ما در اتاق بزرگی که مشرف به بیرون از بند بود صداهایی رو میشنیدیم که قبلا به اصطلاح شاهدش نبودیم. بنابراین تلاش کردیم این به اصطلاح این تیغه های فلزی رو با ابزارهایی که به هر حال در دسترس بود تغییر بدیم که بتونیم یه اشرافی داشته باشیم به پایین. و اونچه که دیدیم در مقابل ما سوله‌ای که قرار داره رفت آمدهای بسیار زیادی که در قبلا اصلا چنین رفت آمدهایی به هیچ وجه ما نمیدیدیم. وقتی دقت کردیم دیدیم که پاسدارای زیادی اونجا، بعد عرض کنم که داوود لشکری مسئول زندان، مقیسه و دادیار و خیلی کسان دیگه دارن میرن. و در همونجا که اینا داشتن با هم صحبت میکردن ما یه فرغونی رو دیدیم که توش کاملا مشخص بود تناب داره و میدیدیم که یک سری پاسدارها تلاش میکنن از این پنجره سوله خودشونو بالا بکشن ببینن که اون تو چه خبره. یک شنبه هم در واقع، یعنی یک شنبه که 31 جولای هم میشد، در واقع همین مورد بود. تا اینکه در تاریخ 10 آگوست اومدن و در بند ما گفتن کسانی که حکمشون 10 سال و 10 سال به بالاست بیان بیرون. ما که اومدیم بیرون به صلاح خب اسامی در لیستی بود مثل فرض کنید یه چنین چیزی و میمدن دونه دونه اسما رو میپرسیدن. بعد به خصوص رو مسئله حواد به صلاح اتهام خیلی تاکید داشتن و اولین بار بود که من دیدم سر اتهام مجاهدین و یا اتهامایی که دیگه از هیچ عکس العمل منفی نشون نمیدن و این برای من خیلی طبیعی بود، به صلاح غیر طبیعی بود. منو به سال یه سری رو فرعی بردم و یه سری انفرادی، ولی من جزء کسانی بودم که منو به انفرادی بردن. پس شنبه و یک شنبه در سوله شروع شده بود و دوشنبه و سه شنبه من در انفرادی بودم. روز چهارشنبه در واقع 3 آگوست من که انفرادی بودم پاسار از من خواست چشمم بزنم بیام بیرون که اومدم. از اونجا تا محلی که به هر حال بعدم فهمیدم راه روی مرگه کشون منو میکشید. خیلی عجیب بود، دمپاییام از پام افتاد ولی گفتم دمپایی، گفتن دمپایی میخواد چیکار کنی، کشید منو دیگه میزد تلاش میکرد بزنه به دیوارا و فلان اینا، نمیدونم مثلا چرا این کارو داره میکنه، خیلی عجیب بود. ولی به هر حال منو وقتی بردن اونجا واقعا داشتم نفس میزدم. یک نیم ساعتی که اونجا بودن ناصریان اومد به صلاح خیلی آروم پرسید اسم رو، بعد اسم گفت، وقتی گفتم اسممو اومد منو برد هدایت کرد در یه اتاقی. در اون اتاق که من رفتم ازم خواستن که چشمامو بزنم بالا و اولین چیزی که بود این بود که من دمپایی نداشتم، پابرنه بودم. بعد یکی از اون به صلاح آخوندا برگشت گفت دمپاییت کو؟ گفتم از این پاسداراتون بپرس که تا اینجا منو کشوندن آوردن اینا. خیلی مثلا محترمانه از یکی از این پاسدارا خواست که لطفاً برید براش یه دمپایی بیارید که برای من دمپایی آوردن. سوالا رو گفتن دوستان، من نمیخوام وقتتون اینجا بگیرم، ولی بعد از اینکه به هر حال گفتن که آقا هر چی میخوای تو برو یه چیزی بنویس بیرون، من رفتم به هر حال یه چیزایی نوشتم. بعد عرض کنم که منو هدایت کردن به همون قسمتی که در واقع از قبل نشسته واستاده بودم. بعد اونجا من دیدم که شروع کردم به خواندن یه سری اسامی. در میون این اسامی ها و دیدم همون تعدادی از همون بچه‌هایی که با من در واقع روز دوشنبه به عنوان 10 سال و بالای 10 سال کشیده بودن بیرون هم هستن. از جمله 2 نفر از اینها به اسم امیر سعیدی و بهزاد فتح زنجانی
اینها جزو کسانی بودن که اسمشون رو خونده بودن و در واقع می‌بردن برای اعدام، که البته من اون موقع نمی‌دونستم. این دو نفر داشتن خیلی بلند بلند با هم صحبت می‌کردن. مثلا امیر به بهزاد میگفت سایز گردن چنده؟ تناب می‌کشده؟ مثلا پاره نمیشه؟ و یک سری مثلا واژه‌هایی، کلید واژه‌هایی که در واقع معنای اعدام رو می‌داد. و از اونجا من تازه متوجه شدم که اینها دارن میخوان به ما اطلاع بدن که مسئله اعدامه. بعد در رابطه با کسانی که در اونجا بودن، به صدر هیئت مرگ نیری، اشراقی، پور محمدی بود، یکی از اینا را من نمیشناختم، ولی بعد که بیرون رفتم پرسیدم، به صلاح بچه ها گفتن که این ابراهیم رئیسیه، در واقع کسی که امروز به عنوان رئیس جمهور رژیم و به عنوان قاتل زندانیان به صلاح 1988 شناخته میشه. و هر دوره اسامی رو که میخوندن، همطور که دوستم نصرالله اشاره کرد، به صلاح داوود لشکری بلند داد میزد به یکی از مسئولین، یکی از پاسدارانی که کنارش بود، میگو برید همه بگید بیان، همه کادر باید بیان، مبادا کسی نیادا، بهشون بگید حاجی گفته حتما باید بیاین، بعدا نگید که حاجی بهتون نگفته ها. بعدا که متوجه شدم مسئله اعدام هاست، فهمیدم که میخوان همه رو درگیر این کار بکنن که مبادا کسی باشه که فردا بتونه ادعا کنه که در این جنایت وجود نداشته و بیاد و این مسائل رو در واقع چکار کنه، در واقع بیاد رو به اصطلاح بیاد به اصطلاح افشا بکنه. و در واقع تا آخر شبی که من اونجا بودم، از اون جمعیت عظیم فقط ما 10-15 نفر مونده بودیم که 10-15 نفر باقی ماندرم بردن توی اتاقای دربسته و انفرادی ها به اصطلاح توزیع کردن و به اصطلاح اونجا بودیم. در این میان روزایی که به اصطلاح هیئت مرگ نبود، ناصریان میمد در اتاق میشست، شما یه اتاق دربسته بودیم، حدود 12-13 نفر بودیم، اونجا چشم‌بند هم نداشتیم، میشست اونجا و تلاش میکرد که ببینه که احیانا کسی رو میتونه، یک گردنی رو میتونه برای تنابهای دارش پیدا کنه یا نه. ولی اونجا خیلی دیگه میدونست که ما میدونیم که مسئله اعدام هست، بنابراین خیلی بدون هیچ گونه مثل پرده پوشی میگفت آره اعدام کردیم، اعدامتون میکنیم و از این حرفا. این مسئله گذشت تا اینکه بعدا ما رو بردن فرعی و بعد از فرعی بردن سالن 2، یعنی همون جایی که ما قبلا بیش از 250 نفر فقط در آن بند بودیم و حد اکثر تمام بازماندگان شاید 130 نفر نمیشد، یعنی کل بازماندگانی که جمع کرده بودن در حد بند حتی سابق ما هم در واقع نمیشد. ولی یه نکته ای که لازم میدونم بگم، در یکی از این به صلاح بعد از اینها بود که ما رو بردن توی سالن عمومی، یک بار ناصریان اومد و رفت به اتاق بزرگی که ته بند بود که بیشتر بهش میگفتیم اتاق تلویزیون، اتاق مسجد. وقتی که یه تعدادی دورش جمع شدن، در واقع اومد گفتش که ببینید ما با حکم امام همه دوستای شما رو اعدام کردیم، فکر نکنید اعدام ها تموم شده، هر زمان که امام اراده بکنه به صلاح بقیه شما رو هم در واقع اعدام میکنید و اگر دست من بود حتی اجازه نمیدادم یک دونه از شما زنده بمونه. و اینکه دوستان شما اومدن دیدن که جنازه ها بر بالای داره ولی حاضر نشدن که به صلاح از عقیده خودشون برگردن و حاضر شدن که برن بالای دار، ولی حاضر نشدن که اون چیزی که ما بخوایم بهشون بدیم. ابتدا که اومد به عنوان یک فرمانده اومده بود که داره در برابر یک لشکر اسرا داره صحبت میکنه و بسیار رجزخان بود، ولی آنچه که میگفت در واقع ما همون بود که ما منتظرش بودیم و اینکه چگونه این زندانیان مقاوم در مقابل خواسته های این رژیم در واقع مقاومت کردن. من اینجا دو نفر از بستگان خودم رو اینجا یاد میبرم، احمد رضا و محمد رضا بیک محمدی. اینا دو نفر از به اصطلاح زندانیان بودند، یکیشون محمد رضا هوادار سازمان مجاهدین خلق بود و احمد رضا در واقع هوادار سازمان شریکای فدایی خلق، و هر دو اینا اعدام شدن و من بعداً حتی همسر به اصطلاح محمد رضا رو دیدم و به اصطلاح بهشون مثل بقیه
خواسته بودن از همه اطلاع داده بودن کمیته های محلی و غیره و بهشون یه ساک داده بودن ساک لباس و اینا و تاکید کرده بودن که حق ندارید به هیچ وجه مراسمی برای اینها بگیرید. البته میگم مسائل زیادی هست، من امیدوارم که در سوالا یا جاهای دیگه بتونم بهش بپردازم. تشکر میکنم از همه شما که به حرفای من گوش دادید. Mr. Falahi, you've given us a lot of information evidencing a systematic crime, including a commander specifically referring to the decree and the executions being carried out under that decree and the extent of it. I'm not going to ask you further questions now because of all the information you've given, sure. Which is so much. So thank you. Sure.